تو این ویدیو میخوام در مورد یکی از فیچرهای دارت صحبت بکنم که خیلی از زبانهای برنامه‌نویسی این قابلیت رو ندارن و میتونه بهمون کمک بکنه که خیلی کدامون رو ارگانایز بکنیم، استفاده خوبی ازش ببریم. خب من اینجا الان مثلا یه صفحه لاگین پیج دارم، خیلی ساده میخوام ببرم جلو، پیچیده‌اش نکنم. یه دیتایی اینجا دارم، بعد یه send HTTP request، یه متدی ساختم، حالا یه ریکوستی مثلا به سرور میزنیم، بعد تو این دکمه این متد رو کال کردم. اوکی. خب این که اینجا اصولی نیست. چرا؟ چون که من الان لاجیک و یو آی دارم توی فایل میزنم. اصول separation of concern میگه که شما نباید همه چیز رو توی فایل بذاری. یه فایلت مثلا یو آیت باشه، یه فایلت مثلا لاجیکت باشه، یه فایلت ریکوستت باشه یا هر چیز دیگه. خب راه سادهش که تو همه زبان‌ها و همه فریم ورک رو انجام میدیم اینه که من میام مثلا یه فایلی میسازم به اسم لاگین کنترلر، بعد میگم کلاس لاگین کنترلر، بعد میام این کدو میندازم اینجا. خب تا اینجاش که مشخص. بعد میام یه وریبل اینجا میسازم، وریبل که نه، یه آبجکتی از این لاگین کنترلر میسازم مساویه لاگین کنترلر و اینجا میگم لاگین کنترلر دات send HTTP. اوکی، این کاملا منطقی، کاملا درست، هیچ بحثی هم توش نیست. من الان یو آیمو از لاجیکم جدا کردم، کد تمیزتر میشه. حساب کن ما توی پیجمون ممکنه هزار خط که نباید داشته باشیم، 200 خط کد داریم که هم یو آی توش هست هم لاجیک توش هست. با این کار میتونیم دو تا فایلش بکنیم که مدیریتمون ساده تر بشه. حالا چیزی که دارت داره چیه؟ میگه تو لازم نیست حتما بیای یه آبجکت بسازی. اگه فقط هدفت اینه که یک پیج تو، یه فایل تو دو تیکه بکنی انگار که واقعا اینا توی فایلن، یعنی توی کامپایل انگار اینا توی فایلن، ولی میخوای فایلاتو جدا بکنی، میتونی بیای از یه چیز کیوردی به اسم ویت استفاده بکنی، اون فایل تو اینجا بذاری، بگی لاگین کنترلر. اوکی. حالا اینجا به من یه اروری میده، ولی خب ارور نیست، وارنینگه. دلیلشو بهتون میگم. من اینو ور میدارم، اینجا میگم send HTTP request. من کامل به این دسترسی دارم بدون اینکه هیچ اینستنسی ازش بسازم. اینا واقعا انگار توی فایلن ولی نیستن. اوکی. حالا چرا این داره وارنینگ به من میده؟ بذار وارنینگشو بخونیم با هم. میگه که وقتی که داری حالا ویت میزنی از میکسین استفاده کن، نه کلاس. یعنی بیا این کلاس رو بکن میکسین. اوکی. میکس این دیگه، میکسش کن توی این فایل. من الان کامل به تمام چیزایی که اینجا دسترسی داریم، اینجا هم دسترسی داریم. من الان میتونم بیام اینجا بزنم دیتا. این دیتا از کجا میاد؟ از اینجا. و یه مزیت دیگه ای هم که داره، حالا فرض کنیم من یک کلاس دیگه هم دارم، یه میکسین دیگه هم دارم، مثلا چه میدونم check user data، مثلا میام اینجا یه میکسین دیگه تعریف میکنم check user data، اسمش هم اینجا خودم در آوردم. میتونم بیام یه چیز دیگه هم اینجا بذارم check user data، یه جورایی انگار از چند تا کلاس دارم اکستند میکنم. اکستند نیست، بحثش متفاوته، ولی میشه اونجوری هم بهش نگاه کرد. من الان میگم void is user data valid، باز دوباره اینجا بهش دسترسی دارم. init مثلا is user data valid. میتونم از چند تا کلاس مختلف توی یه پیجم استفاده کنم و این صرفا برای یو آی نیست. من الان دارم توی کلاس این کارو میکنم، تو هر جای دیگه هم قابل استفاده است. ولی حالا بدی این کار چیه؟ یه بدی داره. بدیش هم اینه که معلوم نیست اینا از کجا اومده. الان مثلا من اینجا تو حالا میکسین دارم، این از کدوم اومده، این از کدوم اومده، این مشخص نیست. که ما یه آبجکتی بسازیم از اون آبجکت متدمون رو کال کنیم، خب بهتره. و یه بدیه دیگه هم که داره، حالا این send HTTP request رو من بیام بزنم اینجا، مثلا بگم void send HTTP request، بعد بیام اینجا، این همچنان داره کار میکنه. حالا کجا بفهمیم که این send HTTP request کدوم ایناست؟ اونی که آخر سر زده شده. یعنی من الان اینو یه کنترل بزنم میاد توی check user data، چون check user data آخر سره. من اینو برمیدارم
میام میذارم اینجا، الان اینو باز میکنم میره تو لاگین کنترلر. این چیزی که نباید بهش بر بخوریم، یعنی من خودم تو تمام پروژه‌ام از این روش استفاده میکنم، بهش بر نخوردم که واقعا من تو دوتا میکسین یه اسم متد داشته باشم و بخوام جفتش رو توی یه فایل استفاده کنم، ولی گفتم حواستون باشه که به این باگ نخورید.